هستمی رفیق ندانی که کیستم، روزه سراغ وقت منایی که نیستم. شعر سفر ایوبزاده محزون. دعوت. الا اهل جهان، اهل مسلمان به هم آید، به توحید گراید و زی توحید سراید. اگر زاده آدم وگر از مام هواید، زی یک آتش و یک خاک و زی یک آب و هواید. به مسجد چو درآید، دل پاک درآید، که در خانه الله چو مهمان خداید. مغلباز نآید، دغلباز نآید، گر امام و خطیبید و اگر قوم شماید. اگر قدر محبت به خداوند ندانید، اگر قدر محبت به خداوند ندانید، اگر تربیت مهر به فرزند ندانید، اگر بنده نفس دو رهش بستن نتانید، نمازی که روان نیست نخوانید. اگر فرض خدا حرمت مادر نشناسید، اگر قدر پدر قدر برادر نشناسید، اگر تربیت پاکی خواهر نشناسید، زی حج هیچ مگویید که آن در نشناسید. الا قومی به حج رفته ریاکار نباشید، به پستی نگرایید و دلازار نباشید. زی زمزم بچشیدید عرقخوار نباشید، دل پاک پرستید به بر یار نباشید. بود کعبه و محراب مقدس دل انسان، کسی دل نپرستد به خدا نیست مسلمان. بود صدر محاذب وگر سرور ادیان، دلازار نارزد که کند دعوی ایمان. الا اهل جهان، اهل مسلمان به هم آید، به توحید گراید و زی توحید سراید. اگر زاده آدم وگر از مام هواید، زی یک آتش یک خاک زی یک آب و هواید. آدمگری از خیرت پیدا بگردد، جوهر آدمگری. فضل و عقل و علم باشد زیور آدمگری. درک روشن بختی آدم را منور میکند، از فراست فر بگیرد اختر آدمگری. پاک باشو، پاک بینو، پاک بشنو، پاک زی، جلوه دل را از این زیب و فر آدمگری. شهریاران سعادت یار رو به رشک و کین، آن شقاوت را مبر بر کشور آدمگری. گر کسی از روی مهر و صدق ناید بر درت، دان که دور هستی از در آدمگری. از بدی و از بدی بگریز، نیک آدم بشو، گفت معزون این سخن از دفتر آدمگری. ما بسر